فضایی سرشار از موسیقی و نور، انسانی با لباس سفید بی‌وقفه میچرخند. دست راستشون به آسمون و دست چپشون به زمینه. هر چرخش پلی میشه بین دو جهان، زمینی که بر اون ایستادن و آسمونی که به سمت اون میچرخند. یه رقص بی‌نظیر عرفانی به نام رقص سما. چه روزای علمی پشت رقص سما که یکی از معنوی ترین آیین‌های جهان نهفته که بدن، مغز و روح انسان رو به چالش میکشه. افرادی که این رقص انجام میدن چطور میتونن ساعتها بی‌وقفه بچرخند، نه سرگیجه بگیرن و نه خسته بشن؟ جالبه بدونید پشت این حرکت عرفانی رازهای علمی پنهان شده، رازهایی که دانشمندان تازه کشفشون میکنن. تو این ویدیو با فرادانستنی و یه رقص 800 ساله‌ای بی‌نظیر همراه باش تا کمی با فلسفه این رقص آشنا بشیم و در ادامه ویدیو سفری به درون بدن انسان داشته باشیم و ببینیم به لحاظ علمی چه اتفاقاتی تو بدن میفته و بدن چطور خودش رو برای چنین حرکاتی هماهنگ میکنه. سما یکی از مهمترین سنت‌های عرفانیه که بیشتر از 700 سال قدمت داره. اگرچه قدمت طولانی تری هم داره، ولی اونی که به شکل امروزی میبینیم قرن 13 میلادی تو شهر قونیه ترکیه توسط پیروان مولانا جلال الدین محمد بلخی رسمیت پیدا کرده. حضرت مولانا و شاگرداش معتقد بودن موسیقی، شعر و حرکت میتونه دل رو از قیدهای دنیا رها کنه و انسان رو به حقیقت نزدیکتر بکنه. تو جلسات ذکر و موسیقی که داشتن این مراسم شروع شد و کم کم به یه آیین منظم و دارای نمادهای دقیق تبدیل شد. حتی کسایی هم که دارن رقص رو نگاه میکنن یه طعم تعالی، احساس اتصال به چیزی بزرگتر از خودشون رو حس میکنن که یه طعمی از معنویت و آرامش درونیه. تو رقص سما لباس سفید بلند نماد پاکی و کفن نفسه. کلاه بلند قهوه‌ای نماد سنگ قبر خودپرستیه. دست راست بالا و دست چپ پایین نماد گرفتن از آسمون و بخشیدن به زمینه و چرخش به دور خود نماد حرکت تمام اجزای هستی تو مداره. سال 2008 یونسکو سما را به عنوان بخشی از میراث فرهنگی ناملموس بشریت ثبت کرده. و اما حالا نوبت شماست. جرأت داری چشماتو ببندی و حتی یه دقیقه مثل درویشا بچرخی و ببینی مغز چه حسی پیدا میکنه؟ اگه انجام دادی تجربتو تو کامنت ها بنویس. حالا بریم سراغ رازهای علمی بدن انسان که پشت پرده این حرکات عرفانیه. بدن انسان یه شاهکار مهندسی طبیعیه و یاد میگیره خودش رو با شرایط تطبیق بده. داخل گوش ما بخشی داره به نام گوش داخلی که تعادل ما رو حفظ میکنه. وقتی دور خودمون میچرخیم مایع داخل این بخش تکون میخوره و به مغز پیام میده سرگیجه گرفتی، دیگه نباید بچرخی. اما درویشای سما با سالها تمرین مغزشون رو آموزش دادن که پیامهای سرگیجه رو نادیده بگیرن. این یعنی مغز این افراد خودش جوری برنامه‌ریزی کرده که حتی موقع چرخش‌های طولانی هم تعادل کامل داشته باشه و این یک شاهکار عصب شناسیه. موضوع جالب دیگه این که دانشمندان متوجه شدن که رقص سما امواج آلفا و تتا رو بالا میبره. اینا همون موجایین که موقع خواب نیمه آگاه یا خلسه دیده میشن. حالا چجوری به این نتیجه رسیدن؟ روشی داریم به اسم EEG که روشی برای اندازه‌گیری فعالیت الکتریکی مغزه. رو سر فرد یه سری الکترودهای کوچک میذارن. این الکترودا امواج مغزی رو میگیره و روی مانیتور نشون میده. مثل یه نوار قلبه ولی برای مغز. دانشمندا با این روش میتونن بفهمن مغز تو حالت آرامش، خواب
استرس یا تمرکز چه موجایی تولید میکنه. یه روش دیگه هم هست به اسم fMRI که یه نوع MRI پیشرفته است که هم ساختار مغز رو نشون میده، هم فعالیت مغز رو نشون میده. این روش با اندازه‌گیری تغییرات جریان خون تو مغز مشخص میکنه کدوم بخشای مغز موقع فکر کردن یا احساسات مختلف فعالتر میشن. دانشمندا با این روش متوجه شدن موقع رقص سما امواج آلفا و تتا بالا میره. در نتیجه استرس پایین میاد، فشار خون و ضربان قلب منظم میشه و ذهن حس بی زمانی پیدا میکنه. انگار کلید آرامش مغز روشن میشه و شما به دنیایی میری که کمتر کسی تجربهش کرده. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن. تا حالا شده تو کاری غرق بشی و زمان رو حس نکنی؟ تو رقص سما این حالت چند برابر میشه. مغز درویش‌ها سیگنال‌های مربوط به گذر زمان رو کم رنگ میکنن. برای همینه که میتونن ساعت‌ها بچرخن و انگار زمان ایستاده. شگفت‌انگیزه اگه بدونین موقع چرخش بدن درویش‌ها هورمونای شادی آور ترشح میکنن. دوپامین و اندروفین بالا میره. اینا همون هورمونایین که بعد از ورزش یا عاشق شدن حس میکنین. همزمان کورتیزول یعنی هورمون استرس هم پایین میاد. این یعنی سما فقط یه حرکت عرفانی نیست، یه درمان طبیعی استرس و اضطرابه. درست مثل یه ورزش ذهنی بدنی همزمان. پژوهش نشون میده سما میتونه مسیرهای عصبی جدید بسازه. یعنی مغز یاد میگیره تمرکز بیشتری داشته باشه، انعطاف اعصابیش بالاتر بره و حتی بخشی از مخچه و قشر حرکتی قوی تر بشه. امروز که ما تو دنیایی زندگی میکنیم که پر از اضطراب، سما میتونه یه روش مدرن برای آروم کردن ذهن باشه. همونطور که یوگا جهانی شد، شاید روزی کلاس‌های سما هم تو سراسر جهان برپا بشه و سما جهانی بشه. سما آرام جان زندگان است، کسی داند که او را جان جان است. اگه این ویدیو رو دوست داشتی همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوی بعدی رو از دست ندی.